این سنن کبرای جناب بیهقی، این مجلد اول، این صفحه 179. ما ورد فی الاستنجاء بالتراب عن مولا عمر یسار بن نمیر. عمر غلامی داشت به نام، حدیث 540 ببینید، به نام یسار بن نمیر. گفت کان عمر اذا بالا قال ناولنی شیئا استنجی به. عمر وقتی که بول میکرد بعد صدا میزد، میگفت بیار یک چیزی بیار که من استنجا کنم. فاناوله العود والحجر، من براش چوب میبردم یا کلوخ میبردم یا سنگ میبردم، با اون خودش پاک میکرد. و یاتی حائطا یمسح به، و یا خودش میآمد به یک دیوار خودش میچسبانید و اون محل خودش را به دیوار میمالید. مثلا پشتش بوده نشیمنگاه خود به دیوار میمالیده یا جلو خود به دیوار میمالیده. او یمس الارض، یا اینکه خودش به خاک میمالید، به زمین، نشیمنگاه خدا، ذکر خدا صریحشه. ببین لم یکن یغسله، خودش نمیشست. و هذا اصح ما روی فی هذا الباب و اعلا. بیهقی میگه این صحیح ترین روایته.